ممنونم. امروز میان کارهای روزانه یک لحظه ایستادم و با خودم فکر کردم. ما بیشتر عمرمان را در انتظار روزهای خاص می‌گذرانیم. اما وقتی به گذشته نگاه می‌کنیم، دلمان برای همان روزهای معمولی تنگ می‌شود. شاید زندگی همین لحظه‌هایی باشد که بی صدا از کنارمان عبور می‌کنند و ما دیر متوجه ارزششان می‌شویم. رفتی ببینی آب پوز نبسته باشه. آلو که دارم میخورم. آره برگشت. اون چرا تخمه بدم. ای محمد
اسمت چیه؟ محمد مهدی. کیک دوست داری؟ آره. خاگینه درست میکنیم امروز با گردو، با دارچینی. اینا تخم مرغه؟ اینا هم تخم مرغه. اینا خیلی میشه. از خداوند مهربان سپاسگزارم که هنوز میتوانم زیبایی ها را در همین لحظه های ساده ببینم و از شما ممنونم که با نگاه مهربانتان این مسیر را با من قسمت می کنید. آرزو می کنم هر جا که هستید خداوند دلتان را آنقدر روشن نگه دارد که حتی در روزهای سخت امید راه خانه اش را گم نکند. با عشق و احترام، مینا.
بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خدایا این سفره را از اینی که هر رنگی تر بگردون. الهی آمین. گشنه‌ها رو سیر کن. الهی آمین. مریض‌ها رو شفا بده. الهی آمین. صلح بین تمام مردم دنیا برقرار بگردون. الهی آمین. آمین یا رب العالمین. خیلی خوشمزه خیلی خوشمزه خالبینه که درست کرده. نوش جونه دی. یالا عمرت 200 سالشه. نوش جونه. عجب خواهگنه شده دستت درد نکنه. نوش جونه. به دست درد نکنه. خیلی خوشمزه شده این خواهگینه. نوش جونه.